الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبی بعده. اما بعد، بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده و مهربان. قرآن کریم و سوره فاتحه اسم 30 جزء قرآن هست. فاتحه از فتحون گرفته شده، یعنی ابتدا کردن و افتتاح کردن، باز کردن قرآن، و همین سوره فاتحه این افتتاحیه هست. سوره فاتحه یکی از معروفترین اسمهایش ام الکتاب و ام القرآن است، یعنی خلاصه قرآن هست. کل مضامین قرآن رو خداوند متعال 6 تا ذکر کرده که خلاصه‌اش را در سوره فاتحه ذکر کرده. ابتدای آن توحید است و آخرت است، رسالت است، احکام است، فرمانبرداران و نافرمانان رو خداوند متعال در کتاب خودش ذکر کرده. ابتدای سوره فاتحه رو ما شروع میکنیم الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم. این توحید است. مالک یوم الدین آخرت رو خداوند متعال ذکر کرده. ایاک نعبد و ایاک نستعین اینجا احکام رو ذکر کرده. اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم اینجا رسالت و فرمانبرداران رو یک جا ذکر کرده. رسالت و فرمان من النبیین و صدیقین و شهداء و صالحین، اینها همه اونهایی هستند که انعمت علیهم، بر اینها انعام شده. انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین، اینجا دو گروهی دیگر ذکر شده که یکی مغضوب هستن یکی ضال هستن. مغضوب اونهایی که از ضد خدا رو نافرمانی میکنن مثل یهود، و ضال اونهایی هستن که از لاعلمی و جهالت خدا رو نافرمانی میکنن، اینها رو الله گمراه خونده. سوره بقر ابتدایش چرا به اسم بقر؟ چون اینجا ذکر در قوم بنی اسرائیل ذکر کشتن یک انسان و واقع گاو ذکر شده، به خاطر این سوره بقر نامیده شده. ابتداش با حروف مقطعات الف لام میم ذکر شده. خداوند متعال در این حروف ذکر می کند که مقطع قطعون این جمع مقطع است، حروف مقطعات، که یعنی خداوند متعال بیان می کند علم خودش را، قدرت خودش را، طاقت خودش را برای تمام عربها و فهمیدها و انسانهایی که تعلیم یافته هستند. به اونا خداوند متعال ذکر می کند که شما الف لام میم رو نمیتونید ترجمه بکنید، والله اعلم بمراده. بعد از این خداوند متعال چندی از اوصاف مؤمنین رو در اینجا ذکر می کند که یکی از اوصاف مؤمنین ایمان بالغیب است و نماز است، زکات میدهند و اونها ایمان بر کتب آسمانی دارند و تصدیق و یقین بر آخرت دارند. این 5 صفات مؤمنین رو بعد از این صفاتی از منافقین رو خداوند متعال ذکر می کند که منافقین همیشه این صفات رو قبلا هم داشتن و امروز هم دارای همین صفات هستند و در بین مسلمین زندگی می کنند که اونها بغض و حسد با مؤمنان دارن، فریب میدن، حسد میکنن، کبر و غرور دارن و حرص میکنن و اونها همیشه طمع میکنن و یعنی نافهم هستن، جاهل هستن، تمسخر بر احکامات الله، بر مؤمنان مسخره میکنن و همچنان فساد و فتنه، ضلالت و جهالت رو پخش میکنن، ایجاد شکوک و شبهات رو در بین مسلمان ها پیدا میکنن. این صفات منافقین رو خداوند متعال ذکر میکند. بعد از اون خلافت اولین خلیفه روی زمین آدم علیه السلام رو ذکر میکند. بعد ذکر مکالمه با فرشته ها که خداوند متعال برای فرشته ها چی گفت درباره انسان ها اون رو ذکر می کند. و بعد از این عادات اشتباه یهود و نصارا رو خداوند متعال ذکر می کند که اونها چیکار میکردن؟ کتمان حق میکردن، انکار نبوت میکردن، قتل انبیا رو، عبادت گوساله رو میکردن و همچنان اعراض عن الحق میکردن، تکبر میکردن، حرص میکردن، طمع میکردن. وقتی به شهرها و قریه ها داخل میشدن اونها فساد رو پخش میکردن و تکبر و تجبر میکردن، انکار کتب آسمانی، تحریف کلام الله رو میکردن، دشمنی با فرشته های مقرب الله جل شانه و در اخیرا میگفتن که لا يدخل الجنه الا من كان هودا او نصارى، به جنت داخل نمیشود یا یهودی باشد و یا نصرانی باشد. این دعوای دروغ را اینا داشتن. حاصل این که ما این درس رو از اینجا میگیریم که ما بتونیم که عادات زشت یهود و نصارا و منافقین رو کنار بگذاریم، اجتناب بکنیم و صفات خوب مؤمنان رو در زندگی خود بیاوریم. بعد از اون واقعه بنی اسرائیل که در اونجا رخ داده بود که یک نفر بلند شد کسی دیگر رو قتل کرد و قاتل اون اصلا مجرم معلوم نمیشد، شناخته نمیشد. اونجا همه مراجعه کردن به موسی علیه السلام. قصه تفصیلی ذکر شده است. یا نبی الله به ما کمک بکن که قاتل معلوم بشود. موسی علیه السلام به الله متوجه شد. الله براش فرمود که گاو رو بکشید و بعد از اون یک تکه گوشت اون گاو رو تکه تکه کنید، تکه گوشت اون رو بر مرده بگذارید. مرده بلند شده صحبت میکند و قاتل خود رو معرفی میکند. سبحان الله این کار رو کردن و قاتل معرفی شد.
در اینجا 3 درس رو خداوند متعال به بنی اسرائیل داد و به ما هم این 3 درس رو. یکی این که اونا منکرین بعث بعد الموت بودن، انکار میکردن. خدا نشون داد که مرده چطوری زنده میشه. بعد از اون خداوند متعال به اینها نشون داد که گاوی که گوسالی که شما عبادت میکنید، اینه که کشته میشه، اینه که تکه تکه میشه، مگر این هم کسی میتونه عبادت بکنه؟ این عمل زشتیه که شما دارین انجام میدین. و در اخیر هم خداوند متعال برای اینها نشون داد که شما قاتل رو معلوم نمیتونستید بکنید و من با این کارم قاتل رو معلوم کردم. قاتلم معلوم شد و اجتناب از عبادت گوساله و همچنان بعث بعد الموت برای اونها در اینجا ثابت شد. خلاصه بعد از این قصه ها هم قصه هاروت و ماروت، اونجا که امتحان بزرگ خداوند متعال بود، این رو خداوند متعال ذکر میکند. و بعد از اون کسانی که به رسول الله صلی الله علیه و سلم راعی نامی گفتن، خداوند متعال اینها رو من کردن، راه ادب رو به اینها نشون داد که ولکن قولوا انظرنا، این جمله رو شما اختیار کنید به جای اون جمله. و بعد از اون خداوند متعال یک بهترین زندگی رو برای انسان ها معرفی میکند که اون ملت ابراهیمی بود. اون رو خداوند متعال و اتباع رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بود که اون رو خداوند متعال معرفی میکند که ملت ابراهیمی ملتی بود که حنیف بود و جدا از باطل بود و پیوسته به حق بود و همچنان ایمان و یقین و عقیده ابراهیمی که معیارش رو خداوند متعال در زندگی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و تربیت شدگان رسول الله صلی الله علیه و سلم و اهل بیت خداوند متعال ذکر کرده که الله میفرماید فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. اگر شما مثلا ایمانتون مثل ایمان صحابه که در کمیت بوده اونطوری باشد، اگر متصف به اون صفات شدیم که به اعلی درجه اونطوری خواهیم بود و اونهایی که مثلا در گفتارشون، عقایدشون و رفتارشون اونطوری ما اختیار بکنیم که اونها میکردن، انشالله که ما بر هدایت هستیم و بر ملت ابراهیمی هستیم و در غیر این صورت از ملت ابراهیمی نیستیم. خداوند متعال به ما توفیق عمل نصیب بکند که ما قرآن رو در زندگی خود پیاده بکنیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.